از اینکه بیکارم. کی بود یک درس را ما؟ کی نه؟ پیار عباس امیت آزار ندم. امیت پیار عباس آزار سوختکیم به کلی و آزار دم که خودی بگه آفرین. تو نمیشناسم. غذا پیاخ رو میای تک تک میکنی میجی. تو سعی و کلام دست را شما برو. او دفعه تک تک کردی بجستی من گفتم کسی یکینه. رنجی که زیجری تو کشیدم بکی گویم جوری که زبی دادید شنیدم بکی گویم چی کج رفتاری جانان سری کی داری مرمر چی دیدی چی دیدی کی رو کنم؟ در سرا واکو آخی در سرا؟ کینه در سرا؟ تو کنده بشی باشه من خود سکنم کینه برسه که کینه منو کارتونم آی به هرات گل بادام دارم نشب خواب و نروز آرام دارم دست گیلا کم دیوونه شدم نمیای در وانه نکنه یاستا کی بود؟ مالا کی نه تو؟ مالا اگر سوال شما همین گیلا که بفهمه که نه درس را تک تک نکنه همین گیلا کرده میاد به درس را تک تک میکنه با بیرون میشه میبینم کیش کینه دفعه دیگه که بیام تک تک کرد بیرون میشه مقدار میبینم گیلا که ایمیج خنده میکنه خوب نی هم سازری شما تک تک کنه مردم آزاری خوب نی هم تک تک میکنه با میبینم که میجا بدم میده با بیا تک تک میکنه با میجا مردم از سرا بدم میشه پس داخل میشه بیکار مونده باشه من میگم بری باشه کار خوبه ببخش تو خیره ببخش اگه نفهمیده اگه بیکار خاله جون نه کار بده نه خود چی باشه بگه خود همدان که تک تک بیرشون سعی کن گیلا گیمجه نه خود گیلا دیده باشه آخه من اگه نمیشه دست رو دروغ میام نه خود اگه بیکاره واسه بره به میدان نبی مسافرا که با طیاره بالا بشه دستا خود تکون خود فیزیک کنه میگم عباس برو میگم شاید گیلاک نبوده باشه اشتباه گیری من بدیدم که گیلاک بوده دیگه من دروغ میگم اگه خب باشه اگه باشه بس من خودی گپ بزنم خوبه بفهمید اگه بیکاره بیا واسه کار نشون بره به میدان نبی خوبه باشه من میگم بری تو خیر تو ببخش خیر خانم مردم از این خوب کاری نیست دفعه خیر باشه خاله جان دیگه نگذارید تا کارا کنه خوبه تو ببخش
با اگه بیکار بیان که واسه کارم نشوندم برم اما نمی مسافرت که با تیاره بالاش دستا خود تکنده خدافیزی کنه غیر بیکاری کار نداره مردم آزاری کنه خیر تو ببخش اگر باز تو خیر من برای میگم دیگه نمیکنم خواهی دفعه آخر باشه هی که تو هی آدم کلون خدا تو سک من خودتو کار دارم سوال بکن تو دیگه اکثر خوندن کو چیه؟ میفهمی درس را کی نه نه اون دیگه فرمی درس را میگه که چیزه گیلاک اکثر چی میکنه میاد درس را مردم در میزنن زنگ میزنن این مزاحمت میکنن مردم این کارا چی که تو میکنی آدم کته کلون شدی آخه زن داری دیگه خونه داری بچه داری زندگی داری این کارا بس نیه کلون نشدی هنوز از این کلونتر ما چیزی بشی اوه در سر عباس که جیری نمرفته تک تک کردم همون بوق نال بزنم بوق جواب ندام میخی کار خوبه کردن این کارا چی آخه کلون سطیریه سطیری مزاحمت به مردم مزاحمت تک تک کنی در سرای نو خب مزاحمت دیگه حداقل میان در سرا خوسه میکنه یک دم میشه در سرا نو وا بمونده باشه انا اگه وا باشه حداقل در بسته میکنه بشی بچه همینجا تو هم که دیوانه کردیم بشی همینجا میگو براز نگیر به چی میکاگه دیگه بزیدی یو تلینگ داده به متا گوش بله میگو آل ترتری بچه خود خونه کن ما بچه نمیزنم خود اصلاح کن این کارا نکن دم سر مردم در نزن کلون شدی به لیاز خود کلون شدی هله تک تک کردم دیگه بخوردم در سرا اینا بعد در سرا خورده میشه بعد مردم به گردن الان تو کردم ریکچر ونشتم من دیگه ماش بیای بجستم پوکه بدم داد میگم کلون نشدی بعد به لیاز 4 تا ریس سفید ریس سیاز به خدا بعد هیچ گپی نیه بیشتری مزاحمت میکنی به مردم ها در سرا آمده میگه گیلک بابا مرتا که میگه البته در سرا ما وامونده نشینی بزینی در سرای وا باشه بیای سعی کنه در سرا خبسته میکنه یک معتاد میندازه خود چیز زندگی میبره این بیتره یا دو قدم را سرگردون شد من به کی میگم خدا دیگه من به کی میگم تو کلون شدی حتی که کلون شدن تو سرد خیلی تو هم کلون شدی بی عقل کمال بیخی ازم تو که بیشتر عقل کمال تو هم تو عقل کمال داری که می در سر مردم در میزنی مزاحمت میکنی به مردم گپ مفنازی به تسر نه گپ مفنازی نه گپ مفنازی در سر مردم دیگه در نزنی که به خدا بیا تو شاید بیارم من میفهم چیکار کنم سر که شاید خصوصا بیارم اگر ما برو بگم میته نمیشه به خدا میره در سر مردم در میزنن باز به یخن ما بفتکم هر روز بیان در سر در میزنن که گیلاک در میزنه گیلاک ایتا میکنه گیلاک ایتا میکنه کی بود؟ اینه پیسه کتو بچه ندیدی کسی در همیشه رو ما تک تک کنه؟ گیلاک در زد گیلاک بود؟ در زد و بجی؟ در زد و بجی صحبه بکن حد بیره خجالت نمیکشه حالا یاو همین گیلک میای به درس را ما تک تک میکنم میجا با ما خبر نشد با درس شدم به کوچه همین بچه همسای ما گفتم همین بچه خود گفتم گیلک بوده این کار خوبی نیه شرم و حیا نداره یک پیر خجالت نمیکشه تو هم دیگه بموندی بدی که گرد داری یک پیر خال خجالت نمیکشه این وقتی بگین کار خوبی نمیکنه میگه تو هم بمونده بدی بیای اما شما او ری میکنی خیلی تو ببخش میگم برای او دیگه با تو هم بموندی بدی شما مردم گنده تر مگر خود شما به عمل یاری میگو یک پیر شرم و حیا نداری